چطورید بچه؟ درود بر شما. اومدیم با فرست ایمپرشن یا تجربه من از جوجو پارت 6. همون اول نیازه بگم که اگر جوجو پارت 6 رو تجربه نکردید یا به خصوص توی کامیونیتیش نیستید و یک سری چیزا رو نمیدونید، ممکنه یک سری جاها حرف من پیچیده به نظر بیاد، به خاطر اینکه من اشاره میکنم، رفرنس میزنم، ولی به خصوص اون موضوع رو خیلی باز نمیکنم. اینو نیازه بگم و بیشتر هم میخوام راجع به اندینگش صحبت کنم اگه اشتباه نکنم، چون خیلی چیزا اون موقعی که داشتم میدیدم نوشتم، ولی الان که داشتم جمع جور میکردم ببینم اوکی کدوم بخشاشو بردارم یا راجع به چی به خصوص صحبت کنم. وقتی همیشه بحث جوجو پارت 6 میشه، دو تا بحثه که از هر چیز دیگه بزرگتر و من به خصوص راجع به اونها اشاره کنم. ولی قبل از همه اینا نیاز اشاره کنم به این که به خاطر شکل ریلیز نتفلیکس و یه سری اتفاقی که داشت میافتاد با اتک آن تایتان و جوجو و یک سری چیزای دیگه، من اصلا از انیمه فاصله گرفتم عملا. اوکی یک سری چیزای دیگه هم پشت سر هم به هم چسبیدن که تا این اتفاق بیفته، ولی نمیتونستم این اشاره نکنم که نتفلیکس عملا جوجو پارت 6 رو کشت. یعنی نمیتونستم یک روزی موقعی که داشتم جوجو پارت 3 رو میدم، پارت 4 رو میدم، پارت 5 رو میدم، اینترنت اصلا یه بخشی از کالچرش انگار جوجوه. خب روزی رو تصور کنم که اصلا آدما نفهمن جوجو پارت 6 کی داره میاد، چطوری داره ادامش میاد، و خودم حتی وقتی پیگیرش بودم بعد یک سال پارت 2 نیمه دومش اومد، یهو اینطوری بودم که چرا این بازم نصفس، یعنی بازم من باید وایسم، چون یه بار من از اول دیدم، چون یک سال گذشته. خب ولش کن، بذار هر موقع تمام شد میبینم. تموم شده بود و من نفهمیده بودم. من که توی این کامیونیتی هستم، منی که انیمه رو دنبال میکنم، اخبارش رو دنبال میکنم، نفهمیده بودم جوجو پارت 6 تموم شد. درسته مخاطب دیگه که بیشتر درگیر چیزای مین استریمه یا اونقدر تو فاز انیمه نیست، شاید فقط جوجو دوست داشته، اونم تازه قرار نیست بفهم. اصلا نتفلیکس جوکه، یعنی حال به همزن کریه، کثافت کاری که کردن. اصلا خیلی چیزا هست راجبش بشه صحبت کرد و خیلی چیزا هست همون موقع نوشته بودم، مشخصا میبینید همین الان هم داره تریگرم میکنه، از شکل پروداکشن گرفته تا نتفلیکس و این حرفا، تا بحث این که اگه جوجو پارت 6 خوشت نیاد زن ستیزی و ریدی، اگه خوشت بیاد احمقی چون با اون خوبی نیست. لاک دا بذارید همون اول اینو بگم که من خیلی جولین رو دوست دارم، مثلا عالی، ولی به اون شدت و اون شکل پارت 6 رو دوست ندارم و اصلا ربطی به این چیز زنانگی و اینکه زنا خوششون میاد نداره. اون بخش قضیه هیچی. من دارم میگم چون جولین رو دوست دارم، کلا اون کرویی که داشتن، اون سه نفری که بودن، برای من دوست داشتنی بود و لذت می‌بردم از مسیری که داشتن طی می‌کردن و این مسیری که کلا در اثر طی می‌کنه و به قول خود آراکی جاذبه و گراویتی که یهو اون اندینگ اثر به خودش میگیره و یهو میکشونه همه چی رو، اون جاذبه به سمت خودش، شاید اونقدر جذاب نباشه. این حرف خودش زده بود در رابطه با این جاذبه و اینکه آره من یه جاذبه‌ای حس کردم و اینا. حالا میگم به همه اینا اشاره نمی‌کنم، اگه تونستم یا یادم بود توی ادیت چیزایی که بهشونم رفرنس میزنم و فوتیج میذارم، لینک میذارم یا این حرفا، ولی دیگه توضیح نمیدم. اگه متوجه نشدید تو کامنت ها صرفا بهم بگید، من توضیح بیشتر میدم. ولی خب نکته اینه که داستان این خانواده تموم شد با نفرین و سرنوشت یا هر آنچه که باش درگیر بودن و از پارت 7 یه ریبوت خواهیم داشت. کلا راجع به سری جوجو زیاد میشه صحبت کرد. جوجوها همیشه دوست داشتنی هستن و بودن برای من، خیلی دوستشون دارم. من از همون پارت 1 که شروع کردم دوست داشتم تا همین 6. یه سری جاها هست بگم تو کدوم اسپکت های به خصوص کدوم رو کمتر دوست داشتم یا بیشتر، ولی انقدر تاریخچه و چیز میز پاش ریخته که نمیدونم چطور و از کجا میشه شروع کرد. اصلا جوجو رو باید معرفی کنم، یعنی چقدر راجع به مانگا صحبت کنم، چقدر راجع به کل سری رفرنس ها و اون فازی که پشتش صحبت کنم و وایبی که داره. آراکی اصلا نیاز به معرفی داره؟ نمیدونم. راجع به این که جوجو پارت 5 اورجینال چی شد نیاز صحبت کنم و اینکه شاید اون باعث این بوده باشه که جوجو بخواد پارت 6 همچین مسیری رو طی کنه تا آراکی پارت 7 یه بار دیگه خودش رو ریبوت کنه. منظورم از اورجینال سیاست‌های پشت پرده و اتفاقهایی که میفته به خاطر مارکت یا هر آنچه که هست تا مسیر آثار تغییر پیدا کنه و اونطور که ما فکر می‌کردیم شاید نبود و آراکی به زور داره میلک میشه. میگم این قضیه رو هم با راجبش باید سرچ کنید، صرفاً کافیه سرچ کنید What happened to JoJo Part 5 Original. تو جاهای مختلف یوتیوب باشه، ردیت باشه، چیزهای مختلفی با منبع پیدا می‌کنید که خیلی قابل توجهه، خیلی اهمیت داره. ولی خب باید درگیر جوجو باشید دیگه، یعنی باید واسهتون مهم باشه که بخواید پیگیر این چیزا بشید یا بخواید به خصوص یه کیسی حالا استادی کنید که درگیر این قضیه بشید، که مثلا فرض کنید یه درامایی که پیگیر بشید میبینید و یه رابیت هولی برای خودش که چرا پارت 5 آراکی حالش از مانگاکا بودن به هم میخوره و چطور ادیت
ادیتورها تحت تاثیر قرار میدن مانگاها رو و خب تو وقتی به عنوان نویسنده میخوای اثر رو تو 3 پارت تموم کنی ولی یهو به 6 تا کشیده میشه که به نظر هیچ وقت تمام نشدنی هم میاد، خب احتمالاً یه خبری هست، یه سری اتفاقات میفته که داستان اون عجیب بودن رو تو خودش داشته باشه نشون بده دیگه. وقتی یه جایی یه چیزی حس میشه که آقا این به نظر عجیبه، انگار یه چیزی رو نمیفهمم، معمولاً وقتی پیگیر میشید بک‌گراند قضیه رو دقیقاً این داستانی پشتش داره، همه چی انقدر الکی هم در نمیاد و اینو حالا خودتون باید بیشتر پیگیر بشید. و میگم شاید یه خبری هست اگه بگین که پارت 4 فورفانه ولی پارت 5 به خاطر پروسه ساختش به خیلی مسخره بازی خورد، مشخص میشه که چرا آرکی اینطور اثر و این قضیه رو جوری به اتمام رسونده که بره سراغ چیزای دیگه یا حداقل شکل دیگه جوجو رو ادامه بده. فرض کن 50 سال فقط رو جوجو کار کنی، خب چیز بدی هم نیست، جوجو خیلی خوبه، ولی من یک تصور مقدس تری ازش داشتم مثلا خودم که طرف میخواسته یه یونیورس جوجو لایک توری بسازه، چه بدونم اثرهایی بیان که این شکلی باشن و شاید مثلا حالا اونجوری موفق نشده واسه اینکه هنوز تاثیرگذاریشو نمیبینیم اونطور و اونقدر که باید. بعد مثلا یه ذره اینترویو رو بیشتر و بیشتر توی اون فاز ربیت هول آیسبرگشون میافتادم، میدم که این اصلا میخواسته تو 3 پارت تمام کنه، پارت 4 فورفان بوده، پارت 5 اینطوری شده و پارت 6 شده. یه سری جا هم که خب دقیق قرار نیست همه چی رو بفهمی و بعد با تئوریه توی سرت بری جلو و خب اصلا این میگم 50 سال طول کشیده، 50 سال فقط داره رو جوجو کار میکنه، بس اصلا طولانی بودن نیست. اینو گفتم که بگم شما چه آراکی باشی و 50 سال داری رو اثرات کار میکنی، چه گگه باشی و داری رو جوجوتسو کایسن 6 سال داری کار میکنی، تحت تاثیر یک سری چیزا میتونه اثرت به مسیرهای بدی بره که واکنش‌های شدید و بد بگیره از طرف فندوم که درک نمیکنن اون تصویر کامل قضیه رو. و خب من میگم کسی که انقدر واکنش منفی به چیزی میری که فن نیست عملاً، ولی خب حالا اصلا بحث اون نیست. بیشتر میخوام هولتون بدم به این سمت که اون میگم در رابطه با تاثیر مجله هفتگی، ادیتورها، عوامل مختلف و اینکه چطور یه لگسی یا چیزی رو خراب میکنن و اینکه اثر کجا و چطور به چه دلایلی حالا به بهونه‌های مختلف یا توجیه شاید بعضی موقع‌ها نمیتونه ویژن چیزی که سازنده میخواد رو اچیو کنه. این بخش قضیه رو خودم هم حتی باید بیشتر سرچ بزنم و بخونم، ولی بازم حتی یک تصویر بزرگتری از همین حرفا هم بخوام بگم اینه که با کم اثری طرف نیستیم. اصلا چرا اینا رو گفتم؟ هنوز مستقیم راجع به پارت 6 که نیست منظور، خب ولی حرفم اینه با توجه به چیزایی که متوجه شدم واقعا نمیدونم چطور نظر بدم به پارت 6، چطور مثلا میدونید بیام کریتیکال برخورد کنم با قضیه. حرفم اینه با چیزایی که متوجه شدم آیا اون حسای منفی که داشتم از این پشت صحنه‌هایی میاد که از بعضیشون بی‌خبرم و این چیزی که حس میکنم بده از تغییراتی که یک سری عوامل باعثش شدن قابل بحث دیگه. یعنی به شکل‌های مختلفی میشه راجع به پارت 6 صحبت کرد. ما در نظر بگیریم که اصلا نه سوشال مدیایی هست نه چیزی، فقط مانگا هست، خب و طرف تو مانگاش هم خودش توضیح اضافه نمیده، ما از این جور چیزا اصلا هیچ اطلاعی نداریم. تو بالاخره پارت 6 رو با پارت‌های قبلی میتونیم مقایسه کنیم و شکل نویسندگی و یک سری ایونت ها و اتفاقایی که داره میفته رو. و بازم تاکید میکنم داریم راجع به جوجو و آراکی صحبت میکنیم، یه چیز الکی نیستش که چون نیم شده محبوبیت داره. اصلا همون تاثیرش رو کامیونیتی اینترنت و فضایی که میساخت و تجربه اثر رو لذت بخش تر میکرد هم قابل بحثه که خب بازم برام ناراحت کننده پارت 6 به لطف نتفلیکس ریده شد توش سر این قضیه. بابا ولم کن دیگه، خیلی چیزایی هست که بشه راجعش صحبت کرد. تفاوت مانگا و انیمه تو آرت استایل، کالرینگ جفتشون، تاثیرگذاریه، قطعا یه سری نکته هست که همون موقع مد نظرم بوده، داشتم اثر رو می‌دیدم. شاید بعداً ویدیو کنم، الان ترجیح میدم صرفاً اشاره کنم و یکم جلوتر صرفاً راجع به پارت 6 به خصوص صحبت کنیم و بگم که اون چیزا رو میدونم، خب ولی سعی کنم اونقدر حالا چیز نکنم. من اون تجربه اولیه‌ام اون موقعی که من پارت 6 تمام کردم همین چیزا رو نمی‌دونستم. ولی اگه دوست دارید راجع به یه بخش به خصوصی از حرفام خودم ویدیو درست کنم یا رفرنس بیشتری بهتون بدم که سراغش بیشتر برید سرچ کنید، بهم تو کامنت‌ها بگید. و قبل از اینکه جلوتر بریم نیاز تاکید کنم تو همون اواسط پارت 5 حالا به خاطر دیولپی که داشته اون تون شیفتا رو هم داریم تو اثر غیر عمد یا عمد تجربه می‌کنیم و انیمه خوب تونسته کپچر کنه اونو. سر پارت‌های بعدی بازم نمیدونم آرکی تحت فشار بوده یا نه، متاسفانه به اندازه کافی ریسرچ هام رو نکردم، ولی امیدوارم از اون شرایطی که توی پارت 5 بوده هیل شده باشه و بیرون اومده باشه. ولی خب حالا دیگه تاثیرش جای خود. خب حالا با همه این چیزا که گفتم جوجو پارت 6 هنوز امضای خودش رو داره و به اندازه پارت 5 که تاکید کنم اونو هم باز دوست داشتم، ولی نه اونقدر آف به نظر نمیاد. و البته وقتی این حرفو میزنم جالبه به خاطر اینکه محبوبیت پارت 5 از پارت 3 بیشتره یه جاهایی و خب وای نات هنوز پارت خوبیه که میتونست خیلی بهتر باشه. کلا جوجو تو رو توی سفر
عجیب غریب میذاره و خودش یهو چک تو صورتت میزنه و نشون میده که هنوز چقدر وزن رو همه چی هست و چیزها چقدر جدی هستن و با اندینگ هم کلا یونیورس میپاچه و ریست میشه. و از اول گفتم قراره بیشتر با اندینگ اصلا صحبتامو شروع کنم. پارتی که به شدت نیاز داشتیم، پارتی که از اوپنینگ پارت اول منتظرش بودیم. اندینگ جوجو به نظر من هم پرفکته و نبوغ رو میتونم توش ببینم، هم میفهمم چرا انقدر بحث سرش هست. از اون چیزاییه که میشه استادیش کرد و به شکل‌های مختلفی سراغش رفت تا نتیجه‌های مختلفی گرفت. یک چیزی نیستش که 100% همینطور باشه پرفکت. ولی اگه مثلا مشکل ما بخواد در این حد باشه که وای یه پسر بچه یه ویلن خیلی وحشتناک رو شکست داد، من مشکلی ندارم. حداقل فعلا یا تو اون برداشت اولیه فرست ایمپرشن و تجربه‌ای که من داشتم با یک نگاه سطحی شاید. اصلا اون بحث به کنار، یه چیزی رو می‌خوام بهش توجه کنید. استفاده از آهنگو شما دقت کن. What a wonderful world. ما از تاریخچه این آهنگ چی میدونیم؟ تو بدترین زمان ممکن یک عزیزی که این آهنگ رو میخونه برای اپتیمیستیک بودن میره جلو و حتی تو اجرا هم لحظه به لحظه لبخند رو لبشه و اینطوری که بیا به ساید خوب قضیه نگاه کنیم. مهم نیستش که چقدر همه چی فاکتاپ همین الان یا فاکتاپ میمونه. عملا روح تسلیم ناپذیر انسان در برابر سیاهی و بی‌تفاوتی جهان. و خب این امید انسانه که در نهایت پیروز میشه به هر شکلی که هست و امپریو همچین چیزی رو پرزنت میکنه، آخرین امیدی که پیروز میشه. و خب کنار هم قرار گرفتن این موزیک و پایان جوجو پارت 6 یه تفاوتی میده به نسبت اندینگ هایی که میدونیم امید پیروز میشه. این حرفا امید حتما پیروز نمیشه، امید در بدترین شرایط هست و خواهد بود، میتونه به نتیجه برسه حتی اگه تو نتیجه هم با سیاهی و بدی باشه. برای همین نیاز بود تاریخچه آهنگ رو هم یه مقدار بدونیم. و خب دونستن این مسئله و دوباره سراغ کل سری جوجو رفتن یه پرسپکتیو متفاوت و عزیزی رو میده که از هر طرف جذابه. حداقل بازم میگم تو نگاه و برداشت اولی که من داشتم و شاید سطحی بوده یا اشتباه یا بد متوجه شدم، ولی خب همینه. حداقل میدونی حالا هر بار که جوجو رو نگاه میکنی نفرین کاراکترهایی که دوست داشتی برداشته شده و حتی اسمشون تغییر کرده چون نیازی به درگیر شدن به خاطر نفرینشون ندارن. حالا نمیخوام سراغ پارت های بعدی برم و راجع به اونها صحبت کنم، پارت 7 به خصوص. در نهایت داره این اندینگ مثبت بر خانواده جوسا، کلا دوست داشتنیه و نمیدونم چطور میتونم بهتر بگم، ولی اولین اندینگ بود نه ششم. بالاخره بعد 6 بار سرنوشت شکست داده شد. حالا شکلش دیگه میشه گفت قابل بحث شاید، ولی این شکلی که من به نگاه کردم رو دوست داشتم و واسم خیلی لذت بخش بود. مشخصا یک سری سوالا که برای بقیه طرحه بر منم طرح هست. بعضیش حالا نیاز نیست، مثلا شاید که آقا چرا کوجو از بقیه کمک نگرفت، ولی شاید بعضیش هم نیازه که خب الان با تایملاین چه خبر و این حرفا، کجاها پلات هول داره ولی یکم مه و در این حال اونقدر هم بهش فکر نکردم تو بیانست. ولی آره اوکی یه سری جا بگی راش شده است کجاها اونقدر و اونطور که باید توضیح داده نشده یا یه جوریه. گفتم دیگه همون اول گفتم اندینگ یه چیزیه که شاید حتی اصلا تو نگاه اول واسهتون لذت بخش نباشه، ولی یه شکلیه که میشه یک نبوغی، یک زیبا بودن، یک چیز اون دوست داشتنی رو توش دید و درکش کرد. و یه سری چیزای کوچیک این ور نوشتم. رابطه با جولین و جوتارو اوکیه، با اینکه اونقدر عجیب و غریب نمیشه، دوست داشتنی هنوز. و پسر کاراکتر دیزاین بعد یه ویدیو مجزا براش درست کنم که کل جوجو رو بذارم اون وسط. ولی I hecking love جولین. Oh my god I mean bro oh my god. و الان از این ور قضیه هم نیافتادم که کاراکتر جولین هم چون صرفا زنه مثلا خوشم نیومد یا اومد. این بحثا چیه تو 2024 میکنیم ما؟ اصلا کاری به استفاده نویسنده از یه سری مسائل و اینا ندارم، ولی تفاوت کاراکتر با بقیه و اینکه آقا من دختر قوی ترین استند یوزر جهانم، هیچ از همه انگار ضعیف ترم و نرمال ترم و حالا زندانی این استندی شدم که اصلا نباید بهم داده میشد. و شکلی که کاراکتر با این مسائل برخورد میکنه و جایی که بهش میرسه مسیر دوست داشتنی کلا. و اینا رو گفتم که بگم حتی اگه اینا رو نداشت هم ما میگیم نویسندگیش آشغاله، کاراکترش بده. آقا کاراکتر دیزاین استایلیش for the sake of being stylish. خب من لحظه ای نبوده که از کاراکتر جولین و تمام آرت هایی که ازش میبینم لذت نبرم. تموم شد رفت. این تکلیف من. چیزای دیگه ای که نوشتم، موزیک و انیمیشن هم طبق معمول خوبه، ولی این بحث های این دیتیل سمت کالرینگ و اکسترا چیزا واقعا بمونه بعدن مغز آدم نمیکشه. و آردی همین چیزا که بهشون اشاره کردم ممکنه خیلی چیزا رو یادم رفته باشه یا برعکس الان یه سری چیزا رو یادم میاد، چون اول که مثلا اثر رو میبینم متن رو مینویسم، اون چیزایی
که همون لحظه، حالا فریم به فریم، شات به شات، هر چیزی که اون لحظه به ذهنم میرسه. و الان یه دور دیگه نگاهشون میکنم، الانم که دارم دوباره رکورد میکنم قشنگ یه چیز عجیب غریبی میشه واقعا. بر همین که یه موقعی اون پیچیدگی‌ها داره ویدیوام، چون مرتب نیست. نکته اینه که کلیت پارت 6 بر من دوست داشتنی بود و لذت بخش. گروه رو دوست داشتم، کمدی و چیزای دیگه دوست داشتنی بود، حتی اگه بعضی موقع اونطور که باید نمیگرفت. ولی خب دوباره به این قضیه اشاره کردم که اگه یکی زمان دیدن پارت 4 بهم میگفت جوجو پارت 6 قرار آندرریتد باشه باور نمی‌کردم. ولی خب چی بگم، خیلی بیشتر راجع به یک سری چیزا نوشته بودم، ولی خب بماند بعدن. مثلا اینکه چیزایی که تقریبا دارم نگاه میکنم چیزی نیست، یه حدوداً 30-40 دقیقه وایس راجبش دارم. کاراکتر پوچیه و نقشش به عنوان یک آدم فیفول با ایمان، چیزی که دنبال میکنه و تأثیری که میذاره، درکی که داره از اون آدمی که دنبال کرده، تمام اون اشتباهات و چیزهایی که از طریق پوچی راجبشون میشه صحبت کرد. و یه عکسی گذاشتم دقیقاً یادم نیست این دیالوگ خود انیماسیونه، میگه someone who does not think they're evil is evil. You are the worst form of evil. و اصلا خیلی بیشتر راجع به پوچی نوشته بودم. ویلن دوست داشتنی بود و شاید انقدر دوست داشتنی بود که یک سری مثلا اذیت شدن از اون اندینگه، به خاطر اینکه چیز دیگه، مثلا یه اشتباهی بود که یه سری میگفتن ویلن ساگا هم کرد. این اول میخواست گلوریفای کنه جنگ، خشونت و یک سری چیزا رو، منتها انقدر خوب این کارو انجام داد که اومد ازش فاصله بگیره و بعد نشونش بده یا آنتی وارشه، نتونست. میدونید چی میگم؟ شاید یه جاهایی بشه گفت جوجو پارت 6 هم یه همچین خطایی داره. الان که قشنگ رسیدم آخر ویدیو و میخوام تمام کنم، انگار دلم میخواد باز بیشتر راجع به پوچی صحبت کنم، چون واقعا میگم خیلی از اون کاراکتریزیشنی که داره میشه لذت برد و چرا که نه دیگه، واقعا ویلن باحالیه. کلا اگه خواستید حالا خودتون پیگیر بشید، حالت اشاره طوری میگم. خب یه بخشش که مشخصا بحث دینه، ولی یه بخشش بحث اون میسگاید شدن یا میسلد شدن یا چیزی رو دنبال کردن و درک درستی ازش نداشتن، اینجور چیزاست. این کلمات کلیدی رو پیدا کنید، بذارید کنار ویلن، راجبش سرچ کنید و بیشتر استادیش کنید یا متوجه بشید و ازش لذت ببرید. نظر شما راجع به جوجو پارت 6 چی بود؟ شما دوست داشتید؟ شما خوشتون اومد؟ بدتون اومد؟ ویلن رو دوست داشتید؟ اون فلسفه و اون حالت وات وندرفول ورد توری که من گفتم و اندینگش رو دوست داشتید یا نه؟ اصلا کچ کردید همچین چیزی یا چیز دیگه ای متوجه شدید که من بهش اشاره نکردم؟ همینا رو تو کامنت ها بهم بگید. با اینکه ویدیو هوی اسپویلره، ولی ترجیحاً ممنون میشم که تو کامنت اسپویلر بزنید، حائز اهمیته و چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم. امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید و شب و روزگار خوش.